علیکم. من خوشحالم که دوباره در بین شما هستم، با همدیگه هستیم و میتونیم با همدیگه صحبت بکنیم. گرچه من مدت هاست که بعد از مخصوصا اتمام وظایف هم در دولت در سال 1368 امکان نداشته که از طریق رسانه ملی گرد هم باشیم و با هم دیگه صحبت بکنیم، به دلیلی که شما مردم عزیز میدونید محدودیتی که برای تصویر بنده در بین بوده، ولی در این مدت به هیچ وجه بنده دور نبودم و با شما به مغازه ها رفتم، به کوچه و خیابان ها رفتم، در روستاها، در شهرها، در کارخانه ها، در مساجد، در زیارتگاه ها، در راهپیمایی های عظیمی که داشتیم در فراز نشیبه ها دائم با همدیگه بودیم و بنده حضور در این موقعیت ها داشتم با شما و انشالله در شرایطی پیش بیاد در آینده و جزء آرزوهای بنده است، این جزء آرمانهای بنده است که مردم بتوانند از طریق رسانه هایی چون رسانه ملی و نظایر اون با همدیگه دوستی هاشون رو قسمت بکنن و با همدیگه صحبت بکنن، دور هم باشن، تبادل نظر داشته باشن و بدهند و بستانند و این یکی از امکانات این وسیله مدرن در شرایط کنونی است که ما باید یاد بگیریم که به خوبی از اون استفاده بکنیم و خواهیم دید که این مسئله فضای ملی ما رو شادتر میکنه، مردم رو به هم مهربانتر میکنه، مشکلات ما رو میتونه بهتر حل بکنه و در همین جا داره که بنده از پیشوازی که در شهرهای مختلف از بنده کردید در این یک دو ماهی که بنده به عنوان کاندیدای ریاست جمهوری فعالیت کردم، از این خدمتگزارتون کردید تشکر بکنم و شرمنده این پیشوازا هستم و میدونم که این پیشوازا برای شنیدن حرف و نقد و همچنین نگاه به مسائل کشور بوده و از سر وظیفه بوده. من چیزی نداشتم که خدمت شما مردم عرضه بکنم و ماشینی نفرستادم که شما رو به صحنه بیارن و بنده برخوردار از این امکانات هم نبوده و در آستینم پول نفت هم نبوده است که اون رو توضیح بکنم یا بتونم از اونها استفاده بکنم و یقینم دارم که شما مردم با این امکانات و با این وسایل نیست، به دلیل امکانات و وسایل نیست که در صحنه حاضر میشید و به دلیل احساس مسئولیتی هست که در قبال انقلاب اسلامی دارید و همینجا جا داره که بنده از استقبال همچنین پذیرایی مراجع اعظام اینجا تشکر بکنم. این عزیزان ستونهای انقلاب ما، وسیله آرامش مردم ما و معنویت ملت ما هستند. وجود اونها یه سکینه‌ای به مردم ما میبخشه که سرمایه بزرگی هستند و کشور رو در راستای انقلاب و اسلام و به اصطلاح چارچوب‌های معنوی هدایت میکنن و همچنین از شخصیت‌هایی که در مسئولیت‌های هستند، از شخصیت‌های بزرگ معنوی و روحانی که بنده نام نمیبرم به دلیل مسئولیت این آقایان و جا داره که اینجا بنده از جناب آقای دکتر خاتمی برادر عزیزم تشکر کنم و از همراهیشون تشکر کنم و بنده ایشون رو همیشه به عنوان فردی که صیانت از آزادی‌های تصریح شده در قانون اساسی اهتمام داشته در نظرم میاد و همچنین ایشون شخصیتی دارن که نشان دهنده روح صلح طلبی و آرامش طلبی و وسعت بخشیدن به ارتباطات خودمون با جهان خارج هستن و از این نظر سرمایه‌ای بزرگ برای کشور ما محسوب میشن و همچنین در انتها جا داره در مقدمه صحبت که من از خانواده شهدا، از جانبازان، از به اصطلاح کسانی که در راه انقلاب در دفاع مقدس زحمت کشیدن و آزادگان عزیزمون رو خانواده هاشون تشکر بکنم. ما هر کاری که الان میکنیم و هر راهی که میریم و هر میراث گرانبهایی داریم به دلیل خونه‌های بسیار
زیادی است که ریخته شده در راه این انقلاب و همچنین رنج‌های بسیاری است که اینها کشیدن و مقاومت و صبری است که این خانواده‌های عزیز داشتن و من همیشه از سر تعظیم در مقابل عظمت این خانواده‌ها این شهدا داشتم و خودم رو مدیون آنها دیدم. نقد و صحبت در آستان انتخابات با کمال احترام به بقیه رقبای انتخاباتی است و این طبیعی یک انتخابات آزاد و خوب در کشور ماست. انتخابات ها زمینه ای رو فراهم میکنن که ما بتوانیم به نقد وضعیت موجود و گذشته بپردازیم و همچنین یک نگاهی به آینده بیافکنیم. شما مردم خودتون میبینید که در آستانه انتخابات ها یک نوع حساسیت فراگیر و گسترده در کشور ما ایجاد میشه به مسائل مهم سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و مردم به اصطلاح برمیگردن و به گذشته خودشون نگاه میکنن. بالاخره این فرصت برایشون پیش میاد که آیا در این انتخابات با شرکت خودشون وضع رو تثبیت بکنن یا امکان یک دیگرگونی رو فراهم بیارن. این هم خودش نعمت بزرگی برای انقلاب اسلامی ماست. بنده در این صحبت هایی که با مردم داشتم، در این مسافرت های استانی که داشتم، متوجه شدم که مردم برای درس گرفتن از ما به صحنه نمیان، بلکه برای درس دادن هست که در صحنه حاضر میشن. وقتی بنده به شعارهای اونا نگاه میکنم، پلکارت هایی که با خودشون میارن صحبت میکنم، نگاه میکنم و در جاهای مختلف در ملاقات هایی که با اونها دارم به یاد میارم، میبینم که تمام اون ارزش ها، تمام اون معیارها، تمام مسائلی که مردم در ذهنشون وجود داره و در حقیقت دغدغه اصلشون هست، اونها بیان میکنن و در حقیقت اونها هستن که ما رو هدایت میکنن که چه خطی رو باید بپیماییم و چه دغدغه اصلی باید داشته باشیم. برای همین شما کاملا خواهید دید که در این پیشوازها، در این استقبالها، در این گرد هم جمع شدنها، مردم ضمن این که مسائل خودشون رو مطرح میکنن، مسائل منطقه خودشون رو مطرح میکنن، مسائل ملی خودشون رو مطرح میکنن. بنده در شمال که بودم بحث این بود که در حالی که برنجه های کشاورزان گیلانی در انبارها باقی مانده، برنج باسماتی پاکستان هند با قیمت ارزونتر در بازارهای رشت داره به فروش میرسه. خب در کنار این بحث پرتقالش هم میکردم، میگفتم پرتقالای ما روی درختها باقی مونده و پرتقالهای خارجی مصری و امثال اینها در کشور وجود داره و این باعث ورشکستگی باغداران ماست. در رابطه با باغهای چایی بحث میکردم. بنده به یک مزرعه چایی رفتم، اونجا هم کشاورز بود هم متخصصان چایی بودن و در داخل اون باغهای سرسبز بنده قرار داشتم. نشون دادن در اونجا که سطح این به اصطلاح باغها چقدر اندک شده و با چه مشکلاتی روبرو هستند، در حالی که گفته میشد بیش از 180,000 تن چایی داخلی در انبارها باقی مونده. بازار خود حد و شمار رو با چای‌های خارجی که بازارهای ما رو پر کرده به اصطلاح امکان یک رقابت، امکان رشد این مسئله رو از بین برده. همین گله رو وقتی که بنده برگشتم کرمان دیدم اونجا هم هست، یعنی اونجا هم بازم باغداراشون میگن که پرتقال ما باقی مونده و در حالی که پرتقال خارجی در کشور داره گسترش پیدا میکنه. بعد اومدم تو صنعت ابریشم، اونجا بنده گفتم وقتی مسئله رو دیدم، صنعت ابریشم یک موقع اقتصاد دوره صفوی رو میگردونده. یکی از بزرگترین تاجرای ابریشم در کشور ما شاه عباس بوده که هم استفاده سیاسی میکرده در صدور ابریشم به اروپا و هم از این طریق ارتباط پیدا میکرده برای اینکه یک راه بیابه جهت حفظ ایران و مصالح ملی ایران در مقابل حملات عثمانی ها. دنبال متفق و متحد از این طریق بوده. میخوام بگم که تا این اندازه تجارت با سیاست اون موقع آمیخته بوده. خب این مسئله همجور رشد پیدا میکنه. بعد در سالهای اخیر ما نگاه میکنیم میبینیم که این صنعت در حال نابودی است و هم خب منجر به عدم اشتغال میشه، بالا رفتن بیکاری میشه و هم ما قدرت مانورمون رو از دست میدیم.
بنده این مثال هایی که میخوام بیارم اینا به این دلیل هست که اینا میتونه عمومیت پیدا بکنه، سریع ما میتونیم اینها رو گسترش بدیم، بگیم که فقط محصولات کشاورزی نیست که این مشکلات در رابطش هست، بلکه مسائل صنعتی ما هم هست، کل اقتصاد ملی ما هم از این دشواری ها داره رنج میبره و مشکل ایجاد میکنه.